از سوالاتی که همراهان ویگپ ازمون میپرسن و ممکنه برای شما سوال باشه اینه که اگه سرعت اینترنت کاربر پایین باشه هم میتونیم از قابلیت تماس صوتی ویگپ استفاده کنیم؟ بذارین اینجوری به این سوال پاسخ بدیم. این روزها اکثر شهرهای کشور اینترنتی دارن که در بدترین حالت سرعت دانلود حداقل 1 مگابایت بر ثانیه رو داره. حالا اگه این 1 مگابایت رو به 1024 بخش مختلف تقسیم کنیم، تماس صوتی ویگپ فقط 32 تا از این بخش‌ها رو برای یک تماس با کیفیت نیاز داره. ویگپ تماس با کیفیت و بدون اختلال حتی با اینترنت کند. سلام، چطور میتونم در خدمتتون باشم؟